سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این بافت رو که دو رنگ هستش رو انتخاب کردم که بافتمون به این شکل هست. این نمای روی کار هست و این هم قسمت پشت کار که بافت بسیار تمیزی هستش و نیازی نیستش که بخواید این قسمت ها که میخواید رنگ رو عوض بکنید گره بزنید. هیچ گره‌ای نداره، فقط قسمت اول کار هستش که نخ رو که میخوایم اضافه بکنیم و تغییر رنگ بدیم، وگرنه بقیه بافت به این شکل هستش و هر کدوم از این رنگ ها دوستان از دو رنگ تشکیل شده، یعنی بعد از تموم شدن دو رنگ بعد رو باید ببافیم و بعد دوباره به همین ترتیب دو رنگ ها تغییر میکنه. قبلا من یک طرح دو رنگ دیگر رو توضیح داده بودم براتون که در کانال هستش به این صورت که اگه دوست داشته باشید میتونید این رو هم ببافید. این بافت ها برای انواع لباس ها مناسب هست دوستان. برای لباس کودک، بزرگسال میتونید از این بافت استفاده بکنید. برای این بافت باید دونه هایی که سر میندازید مضربی از عدد 6 باشه دوستان، یعنی اینکه مثلا الان من 3 تا 6 تا 18 تا سر میندازم. به این صورت که سر بندازید بافتتون منظم در میاد، یعنی باید حتما این تناسب رو رعایت بکنید. ببینید الان من یه تعداد کم دونه سر انداختم، 1 2 3 4 5. این 6 تا برای یک مدل، بعد 2 4 6 یک مدل دیگه، 2 4 6 2 4 6. به این صورت سر انداختم. بعد یه چند رجی رو برای حاشیه کش بافتم که برای این قسمت به صورت بافت رکن بافتم. شما میتونید وقتی دارید لباس میبافید حاشیه‌تون رو هر جوری که دوست داشته باشید ببافید. من الان با رنگ سبز میخوام اینجا ببافم. رنگ سبزم رو به این گره زدم. بعد از اینکه حاشیه‌تون رو بافتید باید به این صورت کارتون رو انجام بدید. این اولین دونه هستش و چون میخوام رنگم رو تغییر بدم اولین دونه رو میبافم که بهتره از زیر ببافید اینو دوستان. خب دونه اول رو از زیر میبافم. این دونه اول و دونه آخر توی این باف برای حاشیه هست که یعنی همون 6 تا 6 تا که سر بندازید درست در میاد. بعد میاید 1 2 3 4 تا دونه رو از زیر میبافید که با دونه حاشیه میشه 5 تا. نخمون زیر هستش. 2 تا دونه رو نبافته وارد میل میکنم به این صورت. دوباره 1 2 3 4 تا از زیر میبافم. نخم زیر هست. 2 تا دونه رو نبافته وارد میل میکنم تا انتها رج اول به این شکل است. 2 تا 3 4 تا از زیر میبافم. 2 تا دونه نبافته. 1 2 3 4 تا از زیر و دونه آخر هم حاشیه از زیر بافته میشه. برای هر رنگی از دو رج باید دو رج باش ببافیم. الان یک رج بافتم، برمیگردم، رج بعد دونه اول رو در میارم بعد این از رو بافته میشه. دوباره این دونه ای که نبافته بودیم دوباره نبافته وارد میل میشه. 4 تا دونه دوباره از رو. این دونه ای که نبافته بودم دوباره نبافته وارد میل میشه. 4 تا از رو، 2 تا سفیدا نبافته. 1 2 3 4 تا از رو و دونه آخر هم که حاشیه است میبافم. خب وقتی
میخواید رنگتون رو تغییر بدید دوستان، برای اینکه این حاشیه‌اش منظم در بیاد دونه آخر رو نمیبافیم، فقط قسمتی که میخوایم رنگ رو تغییر بدیم. یعنی الان من دو رج سبزم رو بافتم، به دونه آخرش که رسیدم اون رو نمیبافم و رنگ که میخوام تغییر بدم میبافمش. الان میخوام با رنگ سفید ببافم. دونه اول از زیر بافته میشه، این دونه ها هم از زیر بافته میشه به این صورت. دوباره رسیدم به دو تا دونه سفید، دوباره اینا نبافته، فقط نخمون زیر هست، ببینید چون که دارم اینا رو از زیر میبافم. دوباره اینجا این 4 تا از زیر، این دوتا نبافته، 4 تا از زیر، این دوتا نبافته و قسمت آخرم 4 تا از زیر و دونه آخر از زیر بافته میشه. اینجا دونه آخر رو میبافیم چون که ما یک رج الان سفید بافتیم، رج دوم رو میبافیم میرسیم به این قسمت. خب الان ببینید توی این قسمت کل دونه هامون همش یه رنگ شد. وقتی که کل دونه هاتون یک رنگ شد، ببینید این قسمت ها رو به صورت بافت رکن میبینیم. اینجاها رو ببینید. خب دونه اول رو در میارم و به صورت بافت زیر رکن میخوام این قسمت ها به صورت بافت رکن بیافته. موقعی که تمام دونه هامو یک رنگ شد، این رو میام از زیر میبافم. دوباره این دوتا دونه ای که نبافته بودم دوباره باید نبافته باشه، پس میام نخ رو میارم سمت خودم و توی این قسمت دوباره این دوتا رو نمیبافم. بقیه دونه ها از زیر میفته چون که میبافم، چون میخوام یک بافت رکن داشته باشم اون قسمت. دوباره این دوتا دونه ای که نبافته است این قسمت هم نمیبافیم. اینجا هم 2 3 4 تا از زیر، 2 تا نبافته. دوباره 1 2 3 4 تا از زیر، رسیدم به دونه آخر و این قسمت نخم رو باید تغییر بدم، سبز ببافم. نخ رو میندازم سمت خودم، این رو نبافته. ببینید الان بافت ما به این شکل در اومد. بافتمون به این شکل در اومده و این قسمت حالا اینا باید جابجا بشن. این قسمت یعنی ما نمیخوایم که بافتمون ببینید صاف بالا بره. این قسمت رو ببینید الان اینجا یه مدل هم اینجا داریم، بعد اینجا قسمت وسط افتاده. خب این خیلی کار ساده یه، بعد انجام بدید برای اینکه مدلتون به این شکل بیفته. خب ما وقتی که اینجا بافت رو شروع کردیم 4 تا دونه از زیر بافتیم، درسته؟ ولی توی این قسمت وقتی که میخوایم بافتمون جابجا بشه میایم یک دونه از زیر میبافیم. برای جابجایی اینجا یک دونه از زیر میبافیم، این دوتا دونه رو نبافته میذاریم به همین ترتیب. بعد ببینید الان این دوتایی که نبافته بودیم از قبل توی این قسمت بافته میشه. 2 3 4 تا از زیر، 2 تا نبافته، 4 تا از زیر، 4 تا از زیر، 2 تا نبافته. توی این قسمت که شروع کردیم 4 تا از زیر، 2 تا نبافته، 4 تا از زیر، 2 تا نبافته. برای جابجایی بعد از دونه حاشیه یک دونه رو از زیر میبافیم و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. 2 تا نبافته، 4 تا از زیر، 2 تا نبافته. فقط همین رو باید تغییر بدیم، بقیه بافت دیگه به همون صورت هستش. الان 4 تا از زیر، 2 تا، 3 تا، 4 تا از زیر، 2 تا نبافته، این یک دونه از زیر، اینم بافته حاشیه. ببینید الان این قسمت 2 تا سبز هست، قسمت ابتدایی هم 2 تا سبز. خب رج بعد که دوباره باید با سبز ببافیم، دونه اول رو در میارم،
دیگه به همون شکل هستش. این رو از رو میبافم 2 تا نبافته، این رو از رو میبافم 4 تا رو، 2 تا 3 تا 4 تا، ببینید 2 تا نبافته، 1 2 3 4 تا از رو، 2 تا نبافته، 1 2 3 4 تا از رو، 2 تا نبافته و اینجا دونه آخر رو نمی بافم چون میخوام رنگم رو تغییر بدم. نخ سفیده الان. خب این دونه رو از زیر می بافم، این رو هم از زیر می بافم، دوباره این 2 تا دونه نبافته، 2 تا 4 تا از زیر، 2 تا نبافته، 4 تا از زیر، 2 تا نبافته، 4 تا از زیر، 2 تا نبافته و دونه آخر از زیر، اینم حاشیه از زیر. ببینید بافتمون به این شکل در میاد. خب رج بعد که دوباره باید با سفید ببافم، ببینید گفتم هر جایی که برای اینکه فراموش نکنید اینطوری میگم که دونه هامون همه یه رنگ شد، یعنی این قسمت ها هستیم که باید بافت رکن داشته باشیم. دونه اول رو در میارم، اینو از زیر میبافم، دوباره رسیدم ببینید اینجا به 2 تا دونه‌ای که نبافته بودم، نخ رو میندازم سمت خودم، 2 تا دونه رو نمیبافم، بعد اینا رو از زیر میبافم 4 تا رو، 2 تا 3 تا 4 تا. نخ رو باید سمت خودمون بندازیم، نگاه کنید چون پشت کار به سمت خودمون هست، باید این نخ ها پشت بیفته. این 2 تا نبافته، 1 2 3 4 تا از زیر، این 2 تا نبافته، 1 2 3 4 تا از زیر، 2 تا نبافته و این دونه آخرم از زیر بافته میشه. این دونه رو نبافته وارد میل میکنیم چون میخوایم نخمون رو تغییر بدیم. دیگه همش الان از تکرار این رج تا این قسمتی که براتون توضیح دادم هستش. الان میخوام با رنگ سبز ببافم. خب دوباره باید اینجا این قسمت ها جابجا بشه دیگه، پس دقیقاً از این رج اول شروع میکنم. رج اول به این شکل بود که دونه اول حاشیه بود میبافتیم، بعد 4 تا از زیر بود، 1 2 3 4 تا از زیر بود، 2 تا نبافته، 4 تا از زیر، 3 4 تا از زیر، 2 تا نبافته، 1 2 3 4 تا از زیر، 2 تا نبافته، 4 تا از زیر و دونه آخر هم حاشیه از زیر. دیگه تکرار هست دوستان، حالا بازم براتون توضیح میدم. دوباره رج بعد دونه اول رو در می آوردیم، از رو بافته می شد، اینا 4 تا از رو بافته می شد، دوباره این 2 تا نبافته، اینا از رو بافته میشه، دوباره این 2 تا نبافته، اینا از رو بافته میشه، این 2 تا نبافته، 4 تا از رو و دونه آخر رو نمی بافیم چون میخوام رنگمون رو تغییر بدیم و با سفید ببافیم. خب اینجا اینا از زیر بافته میشن، دوباره این 2 تا دونه نبافته،
اینا از زیر بافته میشن، این دوتا دونه نبافته. بافت راحتی هست، فقط باید سر بندازید ببافید، دستتون میاد، قشنگ مشخص میشه که چه کار باید بکنید. چیز خاصی نداره، فقط موقعی که میخواید جابجایی بافت مدل رو انجام بدید باید حواستون باشه که یک دفعه باید با 4 تا از زیر شروع بکنید، یک دفعه با یه دونه از زیر. خب اینجا ببینید الان رسیدیم به جایی که تمام دونه هامون یک رنگ شده. گفتم توی این قسمت باید از زیر ببافیم دونه ها رو. الان اینا از زیر رسیدیم به 2 تا دونه ای که نبافتیم. نخ رو میریم سمت خودمون میندازیم، این 2 تا رو نمیبافیم. بعد دوباره اینجا از زیر بافته میشن دونه ها 4 تا. دوباره رسیدیم به دونه های نبافته که این سمت هم نمیبافیم. دوباره اینجا 4 تا از زیر، نخ سمت خودمون، 2 تا رو نمیبافیم. اینجا 4 تا از زیر، دونه آخر رو نمیبافیم چون میخوایم با سبز ببافیم، یعنی میخوایم نخمون رو تغییر بدیم. اینجا الان دوباره باید مدلمون رو چکار بکنیم؟ جابجا بکنیم. یعنی الان یکی اینجا، یکی اینجا، یکی باید وسط باشه. خب الان توی این مرحله دونه اول رو میبافم، باید یک دونه از زیر ببافیم. یک دونه از زیر ببافیم، 2 تا نبافته. بعد دیگه 4 تایی میشه. 2 تا، 3 تا، 4 تا از زیر، 2 تا نبافته. 4 تا از زیر، 3 تا، 4 تا از زیر، 2 تا نبافته. 4 تا از زیر، 2 تا نبافته و این از زیر، دونه حاشیه هم از زیر. دیگه تا انتها باید به این شکل ببافید دوستان. ببینید دوباره بافتتون که تموم میشه، سری بعد که با سبز میخواید شروع بکنید و باید مدل رو جابجا بکنید، باید 4 تا بعد از بافت حاشیه 4 تا از زیر ببافید، 2 تا نبافته، 4 تا از زیر، 2 تا نبافته. به این صورت ببینید قسمت پشت کار هم تمیز به این صورت در میاد. اینم که بافتمونه که بافته بود، این بار نارنجی و سفید. دوستان امیدوارم که از بافت این نمونه خوشتون اومده باشه، باش بتونید لباس ببافید. حالا اگه خودم هم تونستم، وقت کردم، با این نمونه هایی که براتون توضیح میدم لباس هم میبافم که بدونید که توی بافت چطور میشه. اگر از این بافت خوشتون اومد عضو کانال بشید، با لایک و سابسکرایب و کامنت از کانال من حمایت کنید. دوستان از همه شما تشکر میکنم. خدا نگهدار.